سلام علیکم، وقتتون بخیر باشه. امیدوارم حالتون خوب باشه. با من همراه باشین تا داستان خانومی که اومدن حرم و شفاشون رو گرفتن. ایشون رو دکترها گفتن نهایتا 1 ماه دیگه زنده بمونه و الحمدلله حرم امام رضا شفاشون رو گرفتن. همراه من باشین تا با هم داستان رو بشنویم و حرم رو زیارت کنیم. زمانی که دکترها برگاه آزمایش رو هم گذاشتن و به مرد که قلبش به شدت میتپید نگاه کردن و گفتن متاسفانه بیماری همسر شما پیشرفت کرده، کاری از دست ما بر نمیاد. مردم واسطاده بود و دستاش لرزون روی میز گذاشت. یعنی دکتر گفت شما حق دارین که حقیقت بدونین، همسر شما در نهایت تا 1 ماه دیگه بیشتر زنده نیستش. این صحبت‌های دکتر یه باره اون کاخ آرزوها و خوشبختیشو ویران کرده شد، توان مردو گرفت. یه باره انگار که خون تو رگاش نبود و اتاق دور سرش میچرخه و رو صندلی میفته. یه چند ثانیه نفس تو سینه‌اش حبس میشه و عقده‌اش راه نفسشو میبنده. بنده خدا را تا چند دقیقه نه چیزی میدید و نه چیزی میشنید. بعد از اینی که آب تو صورتش میپاشه، دکتر این نفس عمیقی میکشه، یهویی بلند میشه و بلند گریه میکنه. مرد بنده خدا میگه های دکتر اگه ببرمش خارج چی؟ دکترم میگه بیماری همسر شما لاعلاجه. مردم فریاد میزنه نه باید یه راهی باشه. دوست نداشتش قبول کنه، باید یه کاری کنم، اما چی کاری نمیدونم. بنده خدا بلند میشه و با گریه از مطب میره بیرون. باهاش که همراهی نمیکردش و خانومش که سکینه خانوم بود تو خونه منتظرش بود و واقعا توان روبرو شدن با خانومشو نداشت. درمانده و بی هدف تو خیابونا داشت قدم میزد. باید کار میکرد، باید نمیداشت که تکیگاه خودش و بچه هاش از دست بره. یهویی خودش جلوی امامزاده میبینه، وارد میشه، کنار زری میشینه، سرشو به زری میذاره و از اعماق وجودش شروع میکنه به گریه کردن. بعد کم کم آروم میشه و چشماش میبنده و توی خیال زندگی مشترکشون که چه لحظات شاد و غمگین رو با هم گذرونده بودن و صبوری های سکینه بنده خدا رو به گریه دوباره میندازه. از اولین دیدارش تا بهترین اتفاقای زندگیش چشماش حسابی پر غم بودش که تمام قلب این مرد و بنده خدا رو نفوذ کرده بود و همون زمانم بنده خدا خانومش توی خونه جلو آینه میره و انگشتای استخونیشو توی موهای کم پشتش میبره و بالا میره. چند تا تار مو بین انگشتاش بیشتر نیست. دل شکسته و ناراحت که از اون همه مو و ابرو هیچ خبر نیست. این همش اثرای شیمی درمانی بودش که به شدت روش تاثیر گذاشته بود. سکینه گونه‌هاشو لمس میکنه، چقدر لاغر شده، صورتشو نگاه میکنه، خط صورتشو. بعد یهویی دلمردگی و دلتنگی هم میاد سراغش. میره سراغ آلبوم عکساشون، عکسای عروسی. چه روزای خوشی داشتن. مادرم همه جا کنارش بود. یه تاثیر خندان از او دلتنگش کرد و حسابی به آغوشش نیاز داشت. جای خالی مادر از همیشه بیش از بیش احساس می شد. تصویر عکس ماحصلشون رو کنار گنبد بارگاه امام رضا برداشت و دلش هوایی شد. دلش هوای مشهد کرد. چشاشو بست و یه قطره اشک از رو گونه‌اش اومد پایین و دلش هوای زیارت داشت. اونم میخواست مثل آهو از
دست بیماری به امام رؤوف پناه ببره تا آقا با عنایتی در درد اونو درمان کنه و از دست مرگ و قصد سید کردنشو داره پناه ببره به این ضامن آهو. مرد وارد اتاق میشه و همسرش کنارش میشینه. زن آلبوم میبنده و به مرد نگاه میکنه. مردم با نگاه پرمهرش نگاه معصومانه همسرش رو نگاه میکنه و یه لبخند ساختگی و که مشخصه. بعد میگه خدا رو شکر امروز رنگ و رود بهتره خانم، خیلی حالت خوبه. زنم بنده خدا میگه خیلی دلم هوای زیارت کرده، میدونم از این درمونم خیلی زیاد شده، منو به مشهد میبریم هر موقع تونستی، میخوام یه بار دیگه گنبد بارگاه امامو ببینم. مردم میگه چشم خانم، همین فردا بلند میشیم میریم حرم. من الان برم دنبال بلیت، وسط هفته هم هست الان انشالله که بلیتو بتونم بگیرم. بلیتو میگیرن و راه میفتن به سمت مشهد. با دیدن گنبد بارگاه حضرت یه هیجان عجیب سر تا پای زن رو میگیره، مثل روز اولی که اومده زیارت. بالای گنبد طلایی، پرچم سیاه رنگی میبینه که همش داره باد این ور اون ور میبره. اون عطر مناجات و عطر سپنج و دعای مردم و صلوات همه جا رو پر کرده. مردم یه لیوان آب به طرف سکینه میگیره و میگه بگیر بخور، آب سقاخونه اسماعیل طلاسا. بعد هر دوتاشون شروع میکنن به خندیدن. خب مادرش همیشه وقتی که براش آب می آورد میگفت انشالله قسمتت بشه بریم مشهد و از سقاخونه اسماعیل طلا بخوریم مادر. مردم کنار همسرش وای میسته و مشغول راز نیاز میشن و درد بیماری تمام استخونای این همسرش بنده خدا رو آب کرده بود. دفعه قبل که به مشهد اومده بودن سکینه چه شوری چه حالی داشت کنار ظریف که میرفت، اما این سری رنج سرطان کبد اونو انقدر ناتوان کرده بود که قدم برداشتن واسش دشوار کرده بود و قلب مردم از دیدن صورت مهتابی همسرش به درد اومده بود. حالا بماند که همه دکترها گفته بودن درمان همسرش ناامید شده بودن، اما از لحظه ورودشون به حرم یه امید عجیبی تو دلشون رفته بود و دلشون رو باز کرده بود. زنم به آسمون نگاه میکرد و آسمون با تمام اون ستاره ها و با اون قشنگی شبش دل اینا رو بیشتر آروم میکرد. توی حرم یه آرامش عجیبی موج میزد که دل هر دلواپسی رو آروم میکنه. ببینی وقتی حرم میای، وقتی پاتو داخل حرم میذاری، هیچ چی دیگه از مشکلات و دردا تو خاطرت نیست، یه آرامش عجیبی میاد. این هم همینجوری دقیقاً اومدن و یه حال عجیبی. زنم بنده خدا قرصاشو میخوره و آروم به خواب میره. بعد 2 ماهی میشد که لحظه های دردش اینو یه جوری بود که اذیت میکرد، نمیتونست بخوابه، یه خواب آروم نداشت. زن یهویی نفهمید خواب بیداره. بعد میبینه چه کبوترای سفید قشنگی، 1 2 تا 3 تا، خدایا چه کبوترای قشنگی. این نامه ها چیه با خودشون میبرن. ماهو میبینه یه آقای نورانی از توی ماه مثل این نور داره میدرخشه. از صورتش فقط چشای نافذش دیده میشدن. خدایا این آقا داره سمت من میاد، کیه اون؟ چرا حرف نمیزنه؟ چرا فقط من نگاه میکنه؟ چه نگاه نافذ و جذابی. یه باره بدن زن گر میگیره و از خواب بیدار میشه. تو بستر میشینه و یه نیروی عجیبی درونش حس میکنه، مثل اینکه یه خون تازه تو رگاش دویده شده و زن اشک شوق میریزه و مدام صدا میزنه امام رضا امام رضا. بعد آزمایش‌های مختلفی از زن میگیرن و که نتیجه همشون
جز سلامتی کامل سکینی هیچی نبودش. مردم هی سر زیر لب شکر خدا میکرده، میگم خدای شکرت، خدای شکرت. آره زندگی یه بار دیگه به سکینه و همسرش لبخند میزنه و همه اونا مدیون عنایت امام رؤوف هستن. و از این ور برم، مدیون عنایت امام رؤوف هستن. لایک سابسکرایب کنید. بعد یه شعر هستش میگه کسی قدم به حرم بی مدد نخواهد زد، بدون واسطه دم از احد نخواهد زد. گدای کوی رضا شو که آن امام رؤوف، به سینه احدی دست رد نخواهد زد. انشالله همتون حاجت روا باشین، هر حاجتی در دل دارین روا باشه. به حق علی بن موسی رضا لحظات اذان مغرب انشالله که هر حاجتی در دل دارین روا باشه. با من همراه باشین، از بابا سلام یه سلام بدیم و چند تا دعا بکنیم. شما هم آمین بگین. لایک و سابسکرایب یادتون نره عزیزان. اینجا بابا سلام صحن آزادی هستش. السلام علیک یا علی ابن موسی رضا، السلام علیک یا امام هشتم، یا غریب الغربا، یا معین الضعفاء والفقراء، السلطان ابوالحسن یا علی ابن موسی رضا. السلام علیک یا امام رؤوف، یا سامن الحجج، یا شمس الشموس، یا انیس النفوس. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. انشالله فرج آقا جانمون امام الزمان رو هممون ببینیم، درک کنیم و هر چی سریعتر انشالله. انشالله شفای مریضا، حاجت حاجتمندا، مشکل و کار و مسکن و ازدواج جوانامون حل بشه انشالله. هر کس هر حاجتی داره حاجت روا باشه. اون عزیزانی که بچه میخوان خدا بچه های سالم و صالح بهشون بده انشالله. بچه های امام الزمانی، بچه هایی که افتخار خانواده شون و ایران زمین باشن انشالله. مریضا همشون شفا بگیرن، تمام مریضا، مریضای شما، مریضایی که اگه خودتون مریضین، هر کس کامنت گذاشته، هر کس حاجت داره، هر کس این ویدیو رو ببینه انشالله حاجت روا باشه، زندانیان بیگناه آزاد بشه، جوونامون خوشبخت عاقبت به خیر بشن، بچه‌هامون خوشبخت عاقبت به خیر بشن، همه حاجت روا باشن انشالله. یه صلوات بفرستین و یک یا امام رضا بنویسید. یا امام رضا انشالله همه حاجت روا باشن. جای همتون خالی انشالله، قسمت روزی همتون بشه. بیاین زیارت از نزدیک زیارت کنین. امیدوارم که لذت برده باشین از این ویدیو و حال همتون خوب باشه. جای همتون خالی، نزدیک اذان هست. شما رو خدای بزرگ میسپارم، آماده بشیم برای نماز مغرب عشا. جای همتون خالی. دهه فاطمه انشالله که عبادت های همتون قبول باشه، عزاداریاتون. منم دعا کنید، خدا نگهدارتون. یا علی مدد.